اگه فرزندمون احساس ترس، استرس یا ناتوانی داره، در بیشتر مواقع ما باید روش تربیتیمون رو عوض کنیم. من تو این ویدیو میخوام بگم چه کارهایی انجام بدیم که بچه‌هامون اعتماد به نفس و عزت نفس بالایی داشته باشن، خودشون رو باور کنن و احساس بی‌ارزشی و ناکافی بودن نداشته باشن، احساس خوشایند رضایت، موفقیت و خوشحالی داشته باشن. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. تمام سعیم اینه که ویدیوهای علمی روانشناسی رو بسیار ساده و کاربردی برای خانواده ها بگم. ما امروز میخوایم در مورد بچه‌های صحبت کنیم که خیلی خودشون رو باور ندارن. برای کوچکترین اشتباه خودشون رو نمیبخشن. مدام خودشون رو سرزنش میکنن. اجازه اشتباه و خطا به خودشون نمیدن. به اصطلاح انگار اعتماد به نفس یا عزت نفس خوبی ندارن. پس دنبال نشونه‌هایی هستیم مثل اعتماد به نفس پایین، عزت نفس پایین، احساس اضطراب و استرس تقریبا همیشگی، روابط اجتماعی قوی ندارن این بچه‌ها، سرزنشگری شدیدی دارن و کمتر نوآوری دارن و خلاقیت به خرج میدن. اگر این مواردی که گفتم رو بچه شما داره، حدوداً 60-70% به احتمال زیاد شما توی روش تربیتیتون سختگیرانه دارید پیش میرید، یا شاید بهتره بگم جزو والدین پرفکشنیست یا کمالگرا، ایدئال خواه هستید. یعنی در ذهن شما استانداردهای ذهنی شما خیلی بی‌نقص هستن و دنبال یک کمال و تاپی هستید و دارید اون رو توی تربیت هم اجرا میکنید. تحت تأثیر این سبک تربیت بچه شما ترس‌های زیادی داره. ترس قضاوت شدن، ترس از شکست خوردن، ترس از موفق نبودن، ترس از دست دادن، ترس از دوست داشتنی نبودن، تایید نشدن. ترس‌های متفاوتی رو داره و تحت تأثیر این ترس‌ها اعتماد به نفسش به خوبی و به اندازه شکل نگرفته و خودش رو به اندازه کافی دوست نداره. احساس ارزشمندی نمی‌کنه. و ناشی از همه مواردی که گفتیم خود سرزنشگری یا خود انتقادی زیادی داره. خب اگه موافق باشید با هم بررسی کنیم، ببینیم که والدینی که کمالگرا هستن، یعنی بی‌نقص خواه هستن، چه خصوصیاتی دارن. اولین و مهمترین خصوصیاتشون انتظارات غیر واقع بینانه هستش. یعنی از یک بچه کوچیک، از یک کودک دبستانی یا از یک نوجوان در حد سنش و توانمندیش توقع ندارن. اجازه خطا و اشتباه به هیچ سنی نمیدن. بچه ها باید خیلی پرفکت و بی ایراد کارهاشون رو انجام بدن. حالا این میتونه در موضوع درس باشه، میتونه توی ارتباط بچه ها باشه، میتونه توی ورزش کردن یا هر چیز دیگه، نظم و ترتیب اتاق و وسایلشون باشه. خصوصیت دومی که این والدین دارن انتقاد مداوم و سختگیری در قانونگذاری هستش. خیلی ناخودآگاه این اتفاق میفته، چون افرادی که در گروه کمالگراها، بی‌نقص‌گراها قرار دارن خیلی توجه به دیتیلز و جزئیات دارن. پس ناخودآگاه ایرادها رو میبینن، چیزهایی که خیلی از آدم‌ها شاید نبینن به چشم اونها میاد و شروع میکنن راجع به اون کامنت دادن و این میشه همون ایرادگیری، همون انتقاد کردن. پس کوچکترین چیزها رو به بچه‌هاشون تذکر میدن. خصوصیت بعدی اینه که توجه و تمرکزشون به نتیجه هست، نه به تلاش. باز هم انگار خیلی ناخودآگاه تلاش خیلی و پروسه رسیدن به هدف براشون خیلی مهم نیست. نتیجه براشون خیلی مهمه. باید اون استانداردی که تو ذهنشون هست رو بهش بچهشون برسه تا اسمش رو بزنن موفقیت، تا حس خوبی خودشون و یا از کارکرد اطرافیانشون تجربه بکنن. خصوصیت بعدی مقایسه با دیگرانه. مدام یا خودشون رو با والدین دیگه مقایسه میکنن یا بچه‌هاشون رو با بچه‌های دیگه مقایسه میکنن که در هر صورت داره بهشون اضطراب و استرس میده. چرا بقیه پدر مادرها تونستن اون کار رو انجام بدن و من نمیتونم، و یا اینکه به بچه‌هاشون میگن اگه فلانی تونسته تو هم میتونی. مورد بعدی قوانین غیر قابل انعطافه. به هیچ عنوان انعطاف برای اینها معنی نداره. یعنی اگر باید بچه‌ها ساعت 8:30 بخوابن، باید رأس ساعت 8:30 بخوابن. باید رأس 6 مثلا شام بخورن.
حتما باید هر شب مسواک بزنن. حالا یک شب در هفته نخ دندون کشیدن یا آب نمک قرقره کردن اصلا معنی و مفهومی نداره. خصوصیت بعدی که دارن ترس از شکست دارن. هر ناموفقیتی رو، هر نرسیدنی رو معنیش رو شکست میدونن. به خاطر همین خیلی نگرانن که بچه‌هاشون موفق نشن، شکست بخورن، یا همون اشتباههای کوچیک برای اینا میتونه معنی شکست داشته باشه. مورد بعدی نادیده گرفتن نیازهای عاطفی بچه‌هاشون هست. اینقدر تمرکزشون روی درس و نمره و موفقیت و تحصیل و موسیقی و ورزش و اینا هستش، اصلا حواسشون به نیازهای عاطفی نیست. یعنی اگه بچه یه روزی بهمون بگه که خستم، ناراحتم، حوصله ندارم، اصلا برامون قابل درک نیستش و فکر میکنیم که بهانه است و باید درستو بخونی، باید کارتو انجام بدی و روابط عاطفی تقریبا از بین میره توی اینجور والدین. مورد بعدی عدم پذیرش اشتباه هستش. نه به خودشون نه به اطرافیانشون اصلا اجازه اشتباه نمیدن. اصلا اشتباه معنی نداره، تعریف نشده انگار در سیستم فکریشون. باید همه کارها بی‌نقص و پرفکت باشه. مورد بعدی پاداش مشروط به موفقیت هستش. یعنی وقتی که بچه‌های اینها با من صحبت میکنن و مراجعین من میشن، میبینم که از کودکی پدر مادر فقط برای تاپ بودن، برای عالی بودن به این بچه‌ها ساپورت عاطفی دادن یا حمایتی کردن یا تشویق کلامی یا جایزه‌ای، هر چیزی که بوده، فقط برای عالی بودن. اگر خوب باشی یا حتی خیلی خوب باشی دیدم نمیشی، باید عالی باشی، بدون نقص باشی. و خصوصیت آخری که این والدین دارن اضطراب بیش از حد درباره آینده فرزنده. خیلی خیلی نگران موفق شدن یا نشدن بچه‌هاشون هستن. خیلی برای اینکه بچه‌ها توی درس و تحصیل و موارد دیگه، کار و اینها موفق باشن از الان نگرانن. یعنی یه مادر یا پدری که بچه 4-5 ساله داره به شغلش در 17 یا 20 سالگی فکر میکنه، اینکه آیا میتونه دانشگاه خوب بره، آیا میتونه کار خوب پیدا بکنه یا نمیتونه و موفق نمیشه. قبل از اینکه بریم سراغ راهکارها، یک مطلب کوچیکی رو خواستم خدمتتون بگم و اونم اینه که طبق آماری که یوتیوب به ما میده، حدوداً 50% از مخاطبین کانال همراز رو سابسکرایب نکردن. شما میتونید کنار لوگوی من یه دکمه‌ای هست، مشترک شدن یا سابسکرایب کردن. با زدن روی اون دکمه عضو همراه همیشگی ما باشین و به تمام ویدیوها دسترسی داشته باشین. و اما بریم سراغ راهکارها. حالا چیکار بکنیم؟ اگر علائمی که گفتم رو حدوداً 60-70% رو شما دارید، پس یعنی جزو پدر یا مادرای کمالگرا هستید، بی‌نقص گرا هستید به اصطلاح. چه کارهایی باید انجام بدیم که الان کودکمون بتونه یا نوجوانمون بتونه دست از این سرزنشگری خودش، از این کمالگرایی خودش، از این استرس و اضطراب‌های ناشی از این کمالگرایی برداره؟ چه کاری انجام بدیم که بتونه کودک درون خودش رو نوازش کنه؟ اگر یه روزی اشتباه کرد به خودش اجازه اشتباه بده، برای خودش ارزش قائل باشه، برای سلامتی جسم و روح خودش ارزش قائل باشه و به خاطر اشتباهایی که داره انجام میده اینقدر خودش رو سرزنش نکنه و این رو باور داشته باشه که هیچ انسانی توی دنیا کامل نیست و این خیلی طبیعی هستش که ما بعضی روزا حوصله کار کردن نداریم و بعضی از کارهامون خیلی خوب یا عالی نمیشه. به اصطلاح دنبال خوب بودن و متوسط بودن باشه، نه دنبال عالی بودن و بی‌نقص بودن. مهمترین کاری که باید انجام بدیم اینه که شروع کنیم به تغییر افکار خودمون. من چند تا راهکار میگم خدمتتون. اولیش اینه که لطفاً هر شب در حد 2 دقیقه فکر کنید به کارهای خوب فرزندتون، عالی نه، کارهای خوب و متوسطش که مثبت هستن. فقط فکر کنید و برای خودتون یه پلنی بذارید. شاید برای 3-4 هفته یا برای چند ماه هر شب این تمرینتون باشه و این رو انجام بدید. مورد دوم اینه که برای خوب بودن، نه عالی بودن و کامل بودن، برای فرزندتون تشویق بذارید. گاهی وقتا هدیه‌ای براش بگیرید، جایزه‌ای تهیه کنید یا اینکه تشویق کلامی بشه. مورد بعدی اینه که لطفاً تعداد ایرادایی که از فرزندتون میگیرید رو یه جایی یادداشت کنید. تو نوت گوشی، یه
برگه یادداشتی یه جای دم دستتون باشه و اونها رو یادداشت بکنید و لطفاً آخر هفته بشمارید. اگر خودتون یکی کنارتون باشه که در هفته یا در روز 5 بار 10 بار 20 بار از شما ایراد بگیره، شما میتونید باش رابطه عاطفی خوبی داشته باشید؟ فکر نمی‌کنم. مورد بعدی اینه که سعی کنید تلاش رو ببینید و نتیجه براتون کمتر اهمیت داشته باشه. این رو باید ثابت کنید به فرزندتون و یه ذره زمان میبره. به عنوان تمرین میتونم اینو بگم که گاهی وقتا خودتون پیشنهاد بدید بهش که معمولی باشه. گاهی وقتا کار رو اصلا ناقص ببره. مثلا پروژه مدرسه، نقاشی، درس خوندن، نباید حتما عالی تمرینهاش رو، هومورکش رو انجام بده. خودتون بگید که کافیه، میتونه این هم خوب باشه و به خوب و متوسط راضی بشید. تمرین بعدی اینه که از این لحظه اجازه بدید گاهی وقتا اشتباه کنه و وقتی اشتباه میکنه از اشتباههای کودکی و نوجوانی خودتون براش تعریف کنید و بگید که اینا خیلی طبیعیه. وقتی میخوایم یه چیزی رو یاد بگیریم در مسیر یادگیری اشتباه هم صورت میگیره. مورد بعدی اینه که انتظاراتتون رو دوباره آنالیز کنید. لطفاً یه مقایسه‌ای بکنید. خودتون رو با بقیه والدین یا آموزش ببینید یا از مشاورتون بپرسید یا با بچه‌های همسن و سال بچه‌هاتون یه مقایسه‌ای بکنید. آیا انتظارات شما از بچه‌هاتون در حد سن و توانمندیشون هست یا بیشتر؟ مورد بعد اینه که گاهی از لحظه حال لذت ببرید. اینقدر روی اهداف تمرکز نکنید. یعنی بدم نیست که یه وقتی 2 روز برید مسافرت و بچه مدرسه نره. خیلی هم اتفاقی نمیفته اگه یه روزی حوصله نداره پروژه‌شو، نقاشیشو، امتحانشو خیلی عالی بخونه و میخواد با شما حرف بزنه یا بشینید با هم یه فیلمی رو ببینید. پس از لحظه های حال غافل نشید. وقتی شما تمرکزتون خیلی زیاد روی درس و موفقیت و تلاش کردن هست، اون هم باورش میشه که فقط باید تکلاین یک کاری رو انجام بده. و تغییر بعدی اینه که منعطف باشید. قوانین و استانداردهاتون رو یه ذره بالا و پایین بکنید. هیچ اتفاقی نمیفته. به خودتون این اجازه رو بدید که یه ذره قوانین رو پس و پیش بکنید و ببینید چی میشه. مورد بعدی اینه که اضطرابتون رو مدیریت کنید. الگوی خوبی باشین. یه پدر مادری مدیتیشن میکنه، یکی مشاوره میگیره، یکی ورزش میکنه، یکی تنفس عمیقه، یکی دمنوش میخوره. مدل خودتون رو پیدا کنید و فرزندتون ببینه که اضطرابش رو مامانم یا بابام داره چه جوری مدیریت میکنه. چون کمالگرایی قرار نیست یه هفته 2 هفته یا 1-2 ساله تموم بشه. ما داریم مدیریتش میکنیم و ناشی از اون کمالگرایی یه اضطرابی رو تجربه میکنیم. پس کارهای این چنینی هم قراره به شما کمک کنه، هم برای فرزندتون یک الگوی خوب باشید. و آخرین کاری که پیشنهاد میکنم اینه که اگر مدام احساس ناکافی بودن دارید و از چیزهایی که به دست آوردید لذت نمیبرید، حتما با یه مشاور صحبت بکنید. شاید نیاز باشه که ریشه های کمالگرایی شما رو که به دلایل مختلف و موضوعهای مختلفی مرتبط میشه، اون رو شاید مشاور باید به شما کمک بکنه و پیدا بکنه. و پیشنهاد میکنم این ویدیو رو حتما ببینید. اونجا اصول و استانداردهای علمی تربیت فرزندان رو با هم بررسی میکنیم و من مطمئنم راهکارهای خیلی خوبی به شما پیشنهاد میشه.